سلام، توی دو ویدیو قبلی که راجع به اوریجین صحبت کردیم، آدرساشون این بالا به ترتیب میاد. توی جلسه اول خیلی مقدماتی اومدیم اوریجین رو توضیح دادیم که چجوری میتونیم باهاش نمودار بکشین، چجوری دیتا رو وارد کنید و حالا سایر مسائل مقدماتی که راجع به اوریجین نیاز بود بدونید. توی جلسه دوم اومدیم استک کردن نمودارها و نرمالایز کردن و حالا سایر موارد این شکلی رو که ریلیتد بود توی استاک کردن بررسی کردیم، دقیقا مثل همین نموداری که الان دارین میبینید. توی این جلسه من میخوام دو تا آموزش خیلی کاربردی و مهم و خدمتتون بدم. اولین مورد من با این شروع میکنم، لایر کردن یه قسمت از نمودار هست. چجوری یه لایه دیگه از نمودار رو بندازیم روی نمودار، که روی نمودار قبلی، در واقع روی نمودار اصلیمون، که بتونیم حالا جزئیات بیشتر ببینیم. و دومی که دیگه خیلی پرکاربرد هست و خیلی ها مطمئنا مورد نیازشون هست، بحث ارور بارها هست. این دو مورد رو خیلی سریع من امروز توضیح میدم. اول گفتم با این لایر کردن شروع میکنیم. خب نمودار اصلی ما، من کلا از صفر میکشم که شما ببینید. نمودار اصلی رو به این شکل خوب میکشیم، فقط کافی دیتا ها رو انتخاب کنیم ما انتخاب کنیم و کلیک کنیم و نمودار رو بکشیم. خب فرض میکنیم که ما میخوایم این قسمت از نمودار، مثلا دیتاهای بین حدود حالا 55 تا مثلا 70 رو خیلی واضح تر ببینیم. پیکا خوب مشخص نیست، نمیدونیم کدوم پیک کدوم نویزه و میخوایم مشخص تر این قسمت رو ببینیم. برای این کار خیلی خیلی ساده است. اوریجین شما میایید روی گزینه نیو لایر کلیک میکنید. اینجا چند تا گزینه بهتون میده که حالا هر کدوم بسته به کاربردی که دارین ممکنه متفاوت باشه. یکی ممکنه X رو فقط بگیره، یکی Y رو بگیره و حالا چیزای مختلف که وارد جزئیاتش نمیشم، خودتون میتونید اینا رو کار کنید. گزینه که ما باش کار داریم Insert with Data Link Dimension هست. شما روی این که کلیک کنید دقیقا یه نمودار شبیه نموداری که الان دارید به صورت کوچیک بهتون میده. دقیقا 100% کپی این نمودار هست. چی کار میتونید بکنید؟ شما میتونید اول اضافات این نمودار رو پاپ کنید. خب به این موارد دیگه نیاز ندارید. اینجا به این نیاز نداریم. ما توی لفت اینا رو میتونیم اعداد رو برداریم. این اعداد رو نیاز نداریم. و خب ما میخواستیم بین 55 تا 75 رو زوم کنیم. فقط کافی اسکیل رو تنظیم کنید. 55 تا 75 و خب اسکیل این برام، خب این اول نشونتون بدم. ببینید الان این قسمت از نمودار 75 تا 55 تا 75 رو داره به ما نشون میده. اعداد رو تیستر کنم که ببینید، مثلا 10 بزنم اینکرمنتشو. اوکی، از 55 تا حدود 75 هست. خب برای که مشخص تر بشه و پیکا رو بتونید ببینید، چی کار میتونید بکنید؟ اسکیل محور عمودیتون رو هم تنظیم میکنید. مثلا میذارید از minus 500 to for example 1200 مثلا من الان میذارم. اوکی، میکنم بد نباشه. خب میتونید حالا بالا پایینش کنید، تنظیمش کنید تنظیم. و خب اینجوری الان خیلی پیک های شما، این پیک هایی که میخواستیم ببینیم و توی نمودار اصلی حالا کوچولو بودن، مشخص نبودن، مثلا اینجا کامل مشخصه که این یک نویز هست، اینجا پیک نیست و نویز هست. اینجوری میتونید مشخصش کنید. برای که حالا کارتون حرفه‌ای‌تر باشه و زیباتر بشه، میتونید دقیقا یه باکس از این کنار بردارید و اینجا رو مشخص کنید که کجا رو دارید به اصطلاح نشون میدید، کجا رو زوم کردید. یه دابل کلیک هم روش بکنید، فیل پترنش رو از گری بکنید روی، بذارید روی نان. و بعد هم میتونید یه دونه ارو بکشید و مثلا مشخص کنید که من این تیکه رو برداشتم، زومش کردم و اون بالا گذاشتم. همونجور که تو جلسه قبل گفتم، سعی کنید همیشه توی نمودار کشیدناتون خیلی دقیق باشید و تمام جزئیات رو به مخاطبتون بدید، چون که گراف چیزی هست که وقتی شما، یه نفر میخواد مقاله شما، پایان نامه شما رو بخونه،
اولین چیزهایی که میبینه بحث همون شکل ها هست، یعنی فقط اسکیپ میکنه صفحات و شکل ها رو نگاه میکنه و با کشیدن شکل های حرفه‌ای عیار مقاله شما بالاتر میره و خب مسلما وقت بیشتر و دقت بیشتری برای خوندن مقاله گذاشته میشه و خب شانس حالا اکسپتنس یا حالا نمره بالاتر تو پایان‌نامه‌تون خواهید داشت. پس سعی کنید شکلاتون رو تا جایی که میتونید پرفشنال کنید و تمام جزئیات رو توی شکل حالا کوچیک به مخاطبتون بدید. من حالا این چیزی بود که روش داشتم کار میکردم و تمامش کردم. شما میتونید حالا هر جوری خودتون میخواین به سلیقه خودتون تنظیم کنید و حالا طبق به قولی توضیحاتی که توی دو تا ویدیو قبلی هم دادم سایر جزئیات گرافتون رو تنظیم کنید. خب فکر کنم کافی باشه، بریم سراغ من مینیمایز کنم خاطر نشه. خب بریم سراغ بحث شیرین ارور بار. من کلا یه چند تا عدد همینجوری وارد میکنم، یه عدد رو از اینجا کپی میکنم که سریع تر بشه. خب فرض کنید شما این اعداد رو دارید، خب و حالا توی اکسل که راحت ارور بار گذاشتن براش، توی اوریجین چجوری ارور بار بذارید؟ این عدد ما هست، مثلا حالا اون عددی که از دستگاه گرفتیم یا هر چی، اینم حالا انحراف استاندارد آر اس دی، حالا هر چیزی که شما میخواین به عنوان ارور بار روی گرافاتون نشون بدین. حالا اینا رو این گراف ممکنه به صورت نقطه‌ای باشه، به صورت بار گراف باشه، به صورت کالم باشه، یا حالا هر چیزی. من رو هر دوتاش میتونم نشون بدم که پاک کنم، اینم فعلا دیگه نیاز نداریم، روی هر دوتاش نشون میدم که براتون مشخص باشه. اشتباه انتخاب کردم، باید این قسمت رو من انتخاب کنم. خب یه نکته ای، ما الان اگه اینو انتخاب کنیم و کلیک کنیم میبینین این قرمزا در واقع این نقاط سی هست که برای ما میندازه که ما اینو نمیخوایم. اوکی؟ خب پس من کلا پاک میکنم. این دیتایی هست که ما داریم. حالا برای که این ستون رو تبدیل کنیم به ارور بار باید چیکار کنیم؟ خیلی راحت هست. یک کلیک راست روی ستونتون میکنید و میایین روی قسمت ست از. اینجا میتونین ایکس وای تعریف کنین یا زد براش تعریف کنین، لیبلش کنین یا حالا هر کار دیگه. چیزی که ما میخوایم استفاده کنیم وای ارور هست. خب میزنید میبینین این بالا تغییر پیدا کرد به سی توی پرانتز وای ارور پلاس ماینس. اوکی؟ خب الان من این اعداد رو بردارم وصل کنم چه اتفاقی میفته؟ حالا نموداری بکشم، این اعداد شد کالم های من و این اعداد تبدیل شد به ارور بار های من. یا حالا اگه نقطه این نمودار مثلا اسکتر بکشم، این اعداد شد اعداد نمودارم و اینها در واقع ارور بار هم هستن. که خب خیلی راحت شما میتونید با یه دبل کلیک رو ارور بار حالا مشخصاتش رو تنظیم کنید، رنگش، حالا هر مورد دیگه که نیاز دارید. میتونید حتی فقط مثلا پلاسش رو بذارید یا فقط ماینسش رو بذارید. خب این چیزها رو فکر کنم توی اکسل خیلی سخت تنظیم کردنش و حالا همه این مواردی که هست دیگه من دوباره وارد جزئیاتش نمیشم. شما خودتون میتونید اینا رو کار کنید تو همین تو این یکی موردم دقیقا به همین شکل. همه این موارد خیلی راحت و دم دست است و میتونید باهاش کار کنید. خب خیلی ممنون که توجه کردید، امیدوارم مفید بوده باشه براتون این ویدیو. حتما سابسکرایب کنید، ویدیو رو از دست ندید. من توی ویدیوی بعدی میخوام برم سراغ یکی از مهمترین قسمت های نرم افزار اوریجین که قسمت آنالیسس هست، تبع آنالیسس، که خیلی اینجا امکانات متفاوتی برای ما گذاشته و اصلا میتونم بگم یکی از بهترین قسمت های اوریجین که خیلی امکانات به ما میده، خیلی دسترسی های متفاوت به ما میده، خیلی محاسبات رو برای ما آسون میکنه اینجا هست. از سیگنال پروسسینگ بگی تا
پیک و بیسلاین و فیتینگ و خلاصه همه این موارد. من میخوام وارد اینا بشم و اینا رو حالا خیلی مختصر توضیح بدم تو یکی دو جلسه. حتما همراه باشید ببینید و همونجور که گفتم اون قسمتی شاید از نظر خود من مهمترین قسمت اوریجین اون هست. چرا؟ چون که حالا نمودار کشیدن یا حالا سایر موارد رو توی اکسل یا نرم افزار مشابه خیلی راحت قابل انجامه، ولی این محاسبات به این شکل به قول معروف فصیل و دم دستی فقط توی اوریجین هست. پس حتما همراه باشید، ویدیوها رو ببینید و خوشحالم که با هم هستید. موفق باشید، خدا نگهدارتون.